سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای تحلیل و تفسیر شاهنامه فردوسی در قسمت 21. رسیدیم به قسمت 21. بنابراین اگر 20 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید، علل خصوص 10 قسمت قبل رو لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید، بهتون کمک میکنه که بهتر خوب بگیرید با شاهنامه، با سیر داستان هم بهتر آشنا میشید، کم و کیف شاهنامه دستتون میاد. و طبق معمول به اختصار من یک کلیاتی رو عرض میکنم، یک خلاصه ای رو از اتفاقاتی که گذشت عرض میکنم خدمتون که فردوسی شاهنامه رو با پادشاهی کیومرث شروع کرد که 30 سال به طول انجامید. پادشاهی پس از اون بعد به فرزندش سیامک میرسید، اما او به دست دیو کشته شد. بنابراین پادشاهی رسید به نوه کیومرث یعنی هوشنگ که او هم پادشاهیش 40 سال به طول انجامید. پس از اون رسید به فرزندش طهمورث که اون هم 30 سال به طول انجامید و پس از طهمورث رسید به فرزندش جمشید که پادشاهیش 700 سال به طول می انجامه که ما 600 خورده ای سالش رو تا الان رفتیم جلو. اما اتفاقات مهمی میفته در دوران جمشید. هر کدوم از این پادشاهان خدمات ویژه‌ای رو به بشریت ارائه داده بودن در زمان خودشون، البته بخشش اساطیری. و میرسیم به جمشید که یکی از تأثیرگذارترین ها بوده در شاهنامه. از چه جهت؟ از این جهت که مدت زمان پادشاهی او بسیار طولانی است، 700 سال. بنابراین بسیار فرصت داشت. در بخشی از این فرصت که همه چیز رو نامیرا کرده بود، یعنی مردم مرگ و میر رو تجربه نمی‌کردن، غذاها تموم نمی‌شد، همه چی فراوانی بود. خیلی کارها کرد، دریانوردی رو شروع کرد، مردم رو دسته‌بندی کرد. همه رو با جزئیات دونه به دونه در قسمت‌های قبلی عرض کردم خدمتتون و میره جلو و کار رو میرسونه به نقطه‌ای که یواش یواش درگیر خودپسندی میشه. بزرگان لشکرش رو فرا میخونه، عابدان و پارسایان رو فرا میخونه که براشون سخنرانی بکنه و یهوی سخنهای عجیب و غریبی در حقیقت به میون میاره. میگه هنر در جهان از من آمد پدید، چون من نامور تخت شاهی ندید، جهان را به خوبی من آراستم. چنان است گیتی که من خواستم، خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. شما هرچی دارید از منه، همه رو خود من کردم. فراموش میکنه که او به واسطه فر ایزدی که یزدان بهش عطا کرده بود تونست به این توفیقات برسه و یه لحظه چشمش رو باز کرد و خودش رو مالک و صاحب جهان دید و احساس کرد هر آنچه که رخ داده دستپخت او بوده. بنابراین درگیر خودپرستی شد و در ابیات بعدش میگه، فردوسی میگه هنر چون بپیوست با کردگار، شکستن در آورد و برگشت کار. اگر قرار باشه خودنمایی بکنی جلوی یزدان، مسلماً ته مسیرت به جای خوبی ختم نمیشه. چو این گفته شد فر یزدان از اوی، بگشت و جهان گشت پر گفتگوی. یزدان هم گفت هرچی کردی خودت کردی، باش ببینیم چی میشه. فر ایزدی رو از او گرفت و یواش یواش افول جمشید شروع شد. حالا شاهنامه فردوسی داره اینها رو برای ما میگه، تبیین کرد برای ما. افول جمشید رو داره به ما نشون میده. جمشیدی که عرض کردم افول ناپذیر به نظر میرسید بعد از 700 سال و خب این طبق معمول روال شاهنامه به شما ناپایداری جهان رو نشون میده و یادآور میشه به شما که شما باید همیشه یادتون باشه از کجا اومدید، به چی رسیدید و در چه جایگاهی در حقیقت قرار دارید. این رو برای ما تبیین میکنه. میگه این ور جمشید داره افول میکنه، یهو از ایران میاد بیرون، میره در سرزمین تازیان، در سرزمین اعراب و بیان میکنه که اعراب هم در اون زمان یک شاه نیک مردی داشتن به نام مرداس که مرداس نام گرانمایه بود، به داد و دهش برترین پایه بود. آدمی بود که به صفات نیک شهره بود و مردم بهش احترام میذاشتن، قابل احترام بود. اما پسر بود مرین پاکدین را یکی، کش از مهر بهره نبودندکی. یک پسر ناخلفی داشت که خیلی نیک بنیاد نبود. جهانجوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. اسمش ضحاک بود، دلیر بود، جنگنده بود، اما شالوده پاکی نداشت، انسان ناپاکی بود. بیورست بهش میگفتن به این واسطه که 10,000 اسب داشت. لقبش بیورست بود و شب و روز بودید و بهره به زین، ز راه بزرگی نه از راه کین. و
به ما میگه ضحاک آدم نیک بنیادی نیست، اما توضیح نمیده از کجا به این نتیجه رسیده و امروز برامون شرح میده که ضحاک در بعد به ورودش به داستان چه میکنه. میرسیم به بیت 89 در این قسمت. در قسمت قبلی تا بیت 88 خونده بودیم و در این قسمت بهتر با ضحاک آشنا میشیم که حقیقتاً یکی از تأثیرگذارترین شخصیت‌ها در شاهنامه فردوسی است که دست بر قضا عرب هم هست. چنان بود که ابلیس روزی پگاه بیامد به سان یکی نیکخواه. دل مهتر از راه نیکی ببرد، جوان گوش گفتار او را سپرد. بدو گفت پیمانت خواهم نخست، پس آنگه سخن برگشایم درست. جوان نیک دل گشت و فرمانش کرد، چنان چون بفرمود سوگند خورد. که راز تو با کس نگویم ز بن، ز تو بشنوم هر چه گویی سخن. بدو گفت جز تو کسی کد خدای، چه باید همی با تو اندر سرای. چه باید پدر چون پسر چون تو بود، یکی پندت از من بباید شنود. زمانه بر این خواجه سال خورد، همی دیر ماند تو اندر نورد. بگیر این سر مایه ورگاه او، تو رازی بدن در جهان جاه او. بر این گفته من چو داری وفا، جهان را تو باشی یکی پادشاه. چو ضحاک بشنید اندیشه کرد، ز خون پدر شد دلش پر ز درد. به ابلیس گفت این سزاوار نیست، دگر گوی کین از در کار نیست. بدو گفت اگر بگذری زین سخن، بتابی ز سوگند و پیمان ز بن. بماند به گردنت سوگند و بند، شوی خوار و ماند پدر ترجمند. سر مرد تازی به دام آوری، چنان شد که فرمان او برگزید. بپرسید کین چاره با من بگوی، چه روی است این را بهانه مجوی. بدو گفت من چاره سازم تو را، به خورشید بر سر فرازم تو را. مران پادشاه را در اندر سرای، یکی بوستان بود گرانمایه جای. گرانمایه شبگیر برخاستی، ز بهر نیایش برآراستی. سر و تن بشستی نهفته به باغ، پرستنده با او نبردی چراغ. برآورد وارون ابلیس بند، یکی ژرف چاهی به ره بر بکند. سر تازیان مهتر نامجوی، شب آمد سوی باغ بنهاد روی. چو آمد به نزدیک آن ژرف چاه، یکایک نگون شد سر بخت شاه. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مرد یزدان پرست. پس ابلیس وارونه آن ژرف چاه، به خاک اندر آکند و بسپرد راه. به هر نیک و بد شاه آزاد مرد، به فرزند بر نازده باد سرد. همی پروریدش به ناز و به رنج، بدو بود شاد و بدو داد گنج. چنان بود که آن شوخ فرزند او، بگشت از ره شرم و پیوند او. به خون پدر گشت هم داستان، ز دانا شنیدستم این داستان. که فرزند بد گر شود نره شیر، به خون پدر هم نباشد دلیر. مگر در نهانش سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. سبکمایه ضحاک بیدادگر، بدین چاره بگرفت جای پدر. به سر بر نهاد افسر تازیان، بر ایشان ببخشید سود و زیان. بریم برگردیم تحلیلش میکنیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل و تفسیر این ابیات که بسیار زیبا هم هستند. کجا بودیم؟ مرداس یک پادشاه در سرزمین تازیان، در سرزمین اعراب، یک پادشاه نیک مردی بود، اما فرزند بدگوهری داشت که نامش ضحاک بود. حالا ما از کجا به این نتیجه میرسیم که او بدگوهره؟ از این ابیاتی که امروز میخونیم. در بیت 89 چنان بود که ابلیس روزی پگاه، بیامد به سان یکی نیکخواه. ابلیس که همون دیو هست، اما نام بزرگ دیوان هست. فردوسی در شاهنامه
ابلیس رو در معنای اهریمن در دین زرتشت به کار برده و این کلمه ابلیس هم از کلمه یونانی دیابلوس اومده به معنای کذاب. بگذاریم. پگاه هم یعنی صبح زود، سحر. چنان بود که ابلیس روزی پگاه بیامد به سان یکی نیکخواه. این نیکخواه هم که میگه در حقیقت صفت فاعلیه، یعنی در قالب یک آدم خیرخواه اهریمن اومد پیش ضحاک. سحرگاه روزی اهریمن به شکل یک انسان نیکخواه و خیر و خیرخواه اومد پیش ضحاک. دل مهتر از راه نیکی ببرد، جوان گوش گفتار او را سپرد. این دل بردن یعنی علاقمند کردن و مهتر هم که یعنی سرور، سردار قوم، رئیس، فرمان روا. منظور اینجا ضحاک. گوش سپردن هم یعنی پذیرفتن. اینجا کنایه از اعتماد کردن به کسی است. میگه با این وضعیت سر صبح زود در قالب یک انسان خیرخواه و خیر اومد رسید خدمت ضحاک و از راه نیک رفتاری و خوشرویی و خوشخویی ضحاک رو شیفته و مجذوب خودش کرد، به گونه‌ای که این جوان، ضحاک جوان، گفتار او رو با میل و اشتیاق گوش میداد و بهش اعتماد کرد. در بیت 91 بدو گفت پیمانت خواهم نخست، پس آنگه سخن برگشایم درست. پیمان یعنی شرط، عهد، و ازش یک پیمانی میخواست، ازش عهد اخوت میخواست. سخن هم اینجا مقصد، مرام، مقصود و درخواست مطلب هستش. به ضحاک گفت اول از تو میخوام با من یه عهدی ببندی و زمانی که این عهد رو بستی بعد من صحبتم رو برات تمام و کمال باز میکنم. جوان نیک دل گشت و فرمانش کرد، چنان چون بفرمود سوگند خورد. نیک دل که یعنی ساده دل، خوش باور، در مقابل بدگمان و بددل قرار داره. فرمان کردن هم یعنی فرمان بردار بودن و اطاعت کرد. گفت باش و قسم خورد. این سوگند خورد هست به واسطه فرمانش کرد. سوگند خورد خوندم چون باید هم‌آوا باشه. سوگند خوردن رو توضیح بدم خدمتون. امروز در معنای قسم خوردن و قسم یاد کردن ما استفاده میکنیم، اما در اوستا این گونه نبود. در قدیم اصلا معنای این کلمه، این فعل خوردن وقتی بغل سوگند اومد اصلا یک ماجرای دیگه ای داشت. در اوستا ساوگنتاونت گفته میشد به این مراسم سوگند خوردن. حالا چه شکلی بود؟ یک ماجرای جالبی بود. زمانی که محاکمه‌های اساسی داشتن، محاکمه‌های خیلی مهمی داشتن، برای تشخیص اینکه این متهم گناهکار هست یا نه یک سری آزمایش‌هایی را انجام میدادن. به آزمایش هم میگفتن ور. یک سری آزمایش‌های سرد، یک سری آزمایش‌های گرم بود، یعنی ور سرد و ور گرم. این سوگند خوردن از همینجا میاد. ساکنتاونت یعنی گوگردمند، یعنی کسی که یعنی چیزی که حاوی گوگرد هست. حالا به چه ترتیب بود؟ این آزمایش سرد بود، ور سرد بود. یک محلولی از آب و گوگرد درست میکردن میدادن به اون متهم. اگر میخورد چیزیش نمیشد که خب متهم نبود، داشت درست میگفت. اگر میخورد چیزیش میشد که خب یعنی گناهکار بود. حالا خیلی دنبال مصداق علمیش نگردید. ور گرمش هم بود، یعنی گذشتن از میان آتش یا مثلا مواد مذاب روی سینه ریختن. اگر چیزیش میشد که خب قاعدتا شما میگید چیزیش میشد، اما منظور نظر این نیست. یک آزمایش هست از اطمینان اون شخص از اینکه آیا داره حرف درست میزنه، صادقانه داره صحبت میکنه یا نه. نمونهش گذار سیاوش از آتشه که حالا در آینده بهش برخورد هم میکنیم. این سوگند خوردن به همین واسطه است که در حقیقت فعل خوردن بهش اضافه شده. این سوگند، خود این کلمه سوگند یعنی چیزی که حاوی گوگرد هست، ولی خب امروز با معنای قسم یاد کردن ازش صحبت میکنیم. بگذاریم. این ضحاک جوان نیکدل گشت و فرمانش کرد. این ضحاک جوان بود، اعتمادم کرد، فرمان برداری هم کرد، همان گونه که اهریمن دستور داده بود. سوگندم یاد کرد، قسم خورد که من هر چی تو میگی باش، همون. در بیت 93 میگه که راز تو با کس نگویم زبون، ز تو بشنوم هر چه گویی سخن. رو میکنه به اهریمن، میگه درباره رازی که تو الان میخوای با من گفتگو بکنی من عهد میخورم و سوگند یاد میکنم که با کسی گفتگو نکنم و چیزی که میگی رو بپذیرم. بدو گفت جز تو کسی کد خدای، چه باید همی با تو اندر سرای.
تحریکش کرد. کد خدا اینجا یعنی پادشاه و سرور، سرای هم که اینجا یعنی خانه، قصر، کاخ، بارگاه، تخت سلطنت. ابلیس بهش رو کرد اهریمن، گفت من سوالم این از تو که چرا به غیر از تو کسی باید در این بارگاه پادشاه باشه؟ چرا کسی به غیر از تو باید روی تخت پادشاهی بشینه؟ حالا کی نشسته؟ پدرش مرداس نشسته بود. میگه چرا باید یکی به غیر تو بشینه؟ چه باید پدر چون پسر چون تو بود؟ یکی پندت از من بباید شنود. جو بهش برگشت گفت ما اصلا رو چه حسابی کسی دیگری باید به غیر از تو ضحاک روی تخت پادشاهی بشینه؟ وقتی پدری یه پسری مثل تو داره، چه نیازی هست که خود او پادشاه باشه؟ چه باید پدر چون پسر چون تو بود؟ چه نیازی داره وقتی یه همچین پسری داره اون پادشاه باشه؟ خب تو جوونی، تو پادشاه باش. یکی پندت از من بباید شنود. من یک پندی به تو میدم. اینا رو اهریمن داره به ضحاک میگه من یه پندی بهت میگم، تو باید بپذیری، سوگندم یاد کردی دیگه. حالا پنده چیه؟ زمانه بر این خواجه سالخورد، همی دیر ماند تو اندر نورد. زمان اینجا مجازاً روزگار و عمر هست. خواجه هم یعنی رئیس خانه، بزرگ. منظور همون مجازاً شاه هست. سال خورده هم که یعنی بسیار کهنه. دیر ماند هم اینجا یعنی طولانیه ها. زمانه بر این خواجه سالخورد همی دیر ماند، یعنی عمر این پادشاه کهنسال به همینجا هم ختم نمیشه. اینا رو داره به ضحاک پسرش میگه این بابای تو این مرداست، همین الانش کهنساله و فکر نکنی الان به این زودی قرار بمیره. این عمرش بسیار طولانی خواهد بود. بنابراین تو اندر نورد، یعنی تو این عمر رو طی کن، یعنی تو این عمر رو تموم کن. اون هم همینجوری میخواد بمونه روی تخت پادشاهی، تو باید جونش رو بگیری ازش. بگیرین سر مایه ورگاه او، تو را زیبدن در جهان جاه او. گرفتن اینجا این تصاحب کردن. مایه ور هم یعنی بلند پایه و شکوهمند دیگه. مایه ورگاه یعنی مجازاً پادشاهی با شکوه. این سر چیزی رو هم گرفتن یعنی کنایه از تصاحب کردنه. رو میکنه بهش میگه بگیرین سر مایه ورگاه او، تو را زیبدن در جهان جاه او. این پادشاهی شکوهمند اون رو ازش بگیر، از آن خودت بکن، چون جایگاه او در جهان یعنی پادشاهی کل ممالک تازیان و اعراب اصلا برازنده توه. این جاه و مقام برازنده پدر تو نیست، مال تو، اصلا به تو میاد. داره تحریکش میکنه که بره و پدرش رو به قتل برسونه. برای این گفته من چو داری وفا، جهان را تو باشی یکی پادشاه. اگه پیمانی که با من بستی، الان سوگند یاد کردی، حرفی که من بهت میزنم و به کسی نگی و هر چیزی رو که میگم بهش عمل کنی دیگه. اگه به این وفا کنی، حفظ پیمان کنی و این وعده رو به جا بیاری، تو تنها پادشاه جهان خواهی بود به کمک من. اینها رو ابلیس میگه به ضحاک. چو ضحاک بشنید اندیشه کرد، ز خون پدر شد دلش پر ز درد. این خون مجازاً خون ریختن و کشتنه. یه لحظه ضحاک به خودش اومد که اهریمن داره به من چی میگه، من برم بابامو بکشم. و به این فکر کرد که خب من یه عهدی بستم با این و سوگند یاد کردم، قسم یاد کردم و یه لحظه از این که باید بره و جون پدرش رو بگیره دلش در حقیقت غمگین شد. به ابلیس گفت این سزاوار نیست، اینو بیخیال ما شد. دگر گوی که این از در کار نیست. از در کار نبودن یعنی شایسته و سزاوار انجام دادن نبودن. یه روی کرد به اهریمن، گفتش بیا یه راه دیگه به من، به یه چیز دیگه به من سوگند خوردم بود، حالا یه راه دیگه جلو پای من بذار که من پادشاه جهان شم. این کاری که داری میکنی اصلا سزاوار نیست، درست نیست من برم برای پادشاهی پدرمو بکشم. این وسط دقیقاً 2 بیت نسخه مسکو داره که من الان براتون میخونم. قبلا در ابتدای پست نخوندم چون اصلا نمیخوام خیلی بهش بپردازم، میخونم و رد میشم. اما به درستی در نسخه بیروت این 2 بیت حذف شده، چون این 2 بیت احتمالاً الحاقی است. الحاق شده به شاهنامه چون بعداً پارادوکس ایجاد میکنه که عرض میکنم خدمتتون چیه. توی نسخه مسکو این 2 بیت هم هست که به خون پدر چون کنم دست پیش، جدا چون شوم خیره از دین و کیش. من چیکارش به چجوری من بکشمش؟ از تو دین و آیین ما پدرکشی نیست. چو از من بپرسد به روز شمار، چه گویم به یزدان پروردگار.
اگه بعداً در روز قیامت خدا از من بپرسه چرا این کاری کردی چی باید بگم؟ که این دو بیت بقیده من قطع به یقین الحاقی است، چون جلوتر یک سنت جذابی رو فردوسی بیان میکنه که شما رو میتونه مطمئن کنه از این که ضحاک این کلمات رو به زبان نیاورد. علی ای حال به ابلیس میگه که یه راه دیگه به من پیشنهاد بده، من چیکار کنم؟ این از در کار نیست، شایسته نیست، سزاوار نیست، ناجوره، آقا نکنین کار با ما. بدو گفت اگر بگذری زین سخن، بتابی ز سوگند و پیمان زبون. ادامش در بیت بعدی هست. اینجا سخن اینجا یعنی سفارش و دستور فرمایش من. تابیدن هم یعنی روی گرداندن و سرپیچی کردن. یه لحظه اهریمن دید ضحاک میخواد نافرمانی کنه، گفت به من سوگند خوردی تو آقا، این خبرها نیست. اگر از این حرفی که دارم میزنم چشم پوشی بکنی و اندکی از عمل به سوگندی که خوردی روی بتابونی و سرپیچی بکنی، بماند به گردند سوگند و بند، شبی خار و ماند پدر ترجمند. خار اینجا یعنی ذلیل، پست، بی اعتبار، بی ارزش. ارجمند هم یعنی عزیز و محترم. میگه اگه از این سوگندی که خوردی بخوای روی بر بتابی، برگردی، عمل نکنی به سوگندی که یاد کردی و عهدی که بستی، این عهد به گردن تو میمونه ها. و با این گناهی که از تو سر میزنه که زیر عهدت و قولت با من زدی، تو بیقدر و بی اعتبار میشی در آینده و پدرت کماکان گرامی و محترم خواهد موند. یعنی تو دیگه داره تهدیدش هم میکنه، تو به نقطه‌ای میرسی که چون قدر و منزلتی نداری، پس فردا پادشاهی رو به تو هم واگذار نمیکنه اگر طبق سیر عمر طبیعیش بخواد بمیره. این تاثیرگذار بود روی ضحاک، چون ضحاک اینجا وسوسه میشه. سر مرد تازی به دام آورید، چنان شد که فرمان او برگزید. مرد تازی اینجا منظور ضحاکه. سر کسی رو به دام آوردن، امروزی بخوام بگم یعنی مخ کسی رو زدن. کنایه از اسیر کردن فکر کسی با تلقین و القا هست. تصرف ذهن کسی، مؤثر افتادن نظر شما در ذهن کسی. سر مرد تازی به دام آورید. این رو که گفت، ضحاک تحریک شد و این مغز این رو به دام کشید. در حقیقت کاری کرد که بپذیره حرفشو. برگزیدن هم یعنی قبول کردن دیگه. سرانجام چنان این مرد عرب ضحاک رو اهریمن فریب داد و او را اسیر اندیشه خودش کرد که درجا دستور رو پذیرفت که بره و پدرش رو بکشه. خیلی هم معطل نکرد. بپرسید که این چاره با من بگوی، چه روی است این را بهانه مجوی. چاره اینجا این تدبیر و علاج هست. چجوری باید بکنم؟ بهانه جستن هم یعنی عذر بیجا نیاری. الان نندازی گردن من برم پدرم رو بکشم، کمک کن، بگو من چیکار باید چجوری بکشمش. ضحاک برگشت گفت اینو به من بگو، من رو برای درست شدن این کار پیش بره من چیکار باید بکنم دقیقاً. بهانه نیار، به من توضیح بده، من کمک بکن، من رو در معرض این اتفاق تنها قرار نده. بدو گفت من چاره سازم تو را، به خورشید بر سر فرازم تو را. بهش گفت خیالیت نباشه، من حواسم بهت هست بابا. سر برافراختن هم یعنی کسی رو به سربلندی رسوندن. اینجا کنایه از بزرگ و مفتخر کردن، یعنی تو رو میرسونم به تخت پادشاهی، نگران نباش. اهریمن بهش گفت من سر و سامون میدم، تو نگران نباش، من دارم یه پیشنهادی بهت میدم. به بقیه‌اش هم فکر کردن دیگه، تو رو به همپایگی خورشید میرسونم، به خورشید بر سر فرازم تو رو. حالا چارهش چی بوده برای این؟ میخواد توضیح بده براتون که چه حیله‌ای رو به کار برد. مران پادشاه را در اندرسرای، یکی بوستان بود گرانمایه جای. اندرسرای هم یعنی اندرونی کاخش، گرانمایه جای هم یعنی باشکوه و در حقیقت بزرگ و مجلل. فردوسی داره توضیح میده، میگه توی همون دربار مرداست، توی همون درگاهش و اندرونی کاخ مرداست یه باغ شکوهمند و مجلل بود. گرانمایه شبگیر برخاستی، ز بهر نیایش برآراستی. شبگیر، خوب به این کلمه دقت بفرمایید، کلمه مهمیه. شبگیر یعنی گیرنده شب. چی شب رو میگیره؟ صبح، یعنی صبح زود. بنابراین اگر شما شنیدید جای کلمه شبگیر رو، یعنی صبح خیلی زود، همون هنگام سحر. برآراستن هم یعنی آماده کردن و مهیا کردن. میگه گرانمایه شبگیر برخاستی. این مرداست که والا مقام هم بود، این سحرگاه بلند میشد
ز بهر نیایش برآراستی. خودش رو آماده نماز و نیایش میکرده. بره عبادت کن. سر و تن بشستی نهفته به باغ، پرستنده با او نبردی چراغ. نهفته یعنی پنهانی و پرستنده اینجا منظورش خدمتکار، بنده، غلام، چون منطقی هم هست، چون معمولا به پادشاه میگفتن خداوندگار، بنابراین غلامش یا پرستارش یا پیش خدمتش تبدیل میشد به بنده او، پرستنده او. بگذاریم. میگه این آدم نیک مردی بود، آدم نیک پی بود، آدم نیک بنیانی بود و به همین واسطه سر صبح بلند میشد بره یه عبادتی بکنه، یه راز و نیازی بکنه، کسی رو بیدار نمی‌کرد. این پرستار و بنده ها و غلامانش رو هم بیدار نمی‌کرد. سر و تن بشستی نهفته به باغ، میرفت اون ته باغ پنهانی، این سر و تن و دست و صورت رو میشست، خودش رو آماده می‌کرد برای نیایش کردن. پرستنده با او نبردی چراغ، با کسی هم نمیرفت. غلامش نمیومد حتی برای او چراغ بیاره و راه رو روشن کنه، چون دم صبح دیگه هوا گرگو میشه. برآورد وارون ابلیس بند، یکی ژرف چاهی به رهبر بکند. وارونه اینجا یعنی واژگونه، مخالف اندیش منظورش هست، کج رفتار. وارونگی رو از این جهت داره بیان میکنه. معنی دیگهش میشه نحس و شوم و بدبخت هم معنیش کرد، نابکار، بدکار، انسان پلید. این وارون ابلیس از این جهته، این ابلیس بدکار. بند هم یعنی حیله و فریب. به رهبر هم یعنی سر راه، وسط مسیر. برآورد وارون ابلیس بند یعنی این اهریمن بدکار پلید یک نیرنگی به کار بست، یکی ژرف چاهی به رهبر بکند. این بر سر راه مرداست که میرفت از در حقیقت اندرونی در بیاد، بره داخل باغ، بره ته باغ، تن و بدن و دست و رو رو بشوره، آماده نیایش بشه. وسط راه این یه چاه عمیق کند. سر تازیان مهتر نامجوی، شب آمد سوی باغ بنهاد روی. سر اینجا به معنای همین سر نیست. سر تازیان یعنی سرور تازیان، سرور اعراب. سر تازیان مهتر نامجوی، شب آمد سوی باغ بنهاد روی. این روی نهادن هم یعنی راهی شدن و رفتن. این بزرگ عرب ها، سرور نیکنامان عرب، این طبق معمول هر شب یا عملا سحرگاه دم صبح بلند شد راهی بشه، بره ته باغ، یه دست و روی بشویه، آماده در حقیقت نماز و نیایشش بشه و کسی رو هم طبق معمول همراه خودش نمی برد، چون بقیه خواب بودن، نمیخواست مزاحم کسیش. چو آمد به نزدیک آن ژرف چاه، یکا یک نگون شد سر بخت شاه. یکا یک یعنی به ناگهان، به یک بار، در دم. سر بخت هم که یعنی مجازاً بخت، طالع و اقبال، و بخت نگون شدن و بخت نگون آمدن هم که یعنی بدبخت شدن و اینکه طالع کسی روی برگردونه از اون. این بنده خدا مرداس داشت میرفت برسه به ته باغ، نزدیک این چاه ژرف و عمیق که شد، به ناگاه در دم همونجا این بخت نیکش واژگون شد، ستاره بختش افول کرد، به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مرد یزدان پرست. پست اینجا یعنی پایین. پست شکستن یعنی خورد و خاک شیر شدن، در هم شکستن، له شدن، پاره پاره شدن. شدن هم که اینجا فعل شدن به معنای رفتن و مردن هست. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، افتاد درون چاه، پیکرش در هم شکست و خرد شد. شد آن نیک دل مرد یزدان پرست. و اون مرد پاکدل یزدان، دوست یزدان پرست، مرد، از بین رفت. پس ابلیس وارونه آن ژرف چاه، به خاک اندر آکند و بسپرد راه. این آکندن یعنی پوشاندن سطح چیزی، استتارش کرد. راه سپردن هم یعنی ره سپار شدن. این اتفاق که افتاد، این پادشاه مرداست که اومد افتاد توی اون چاه، پس از اون پس ابلیس وارونه آن ژرف چاه، به خاک اندر آکند و بسپرد راه. سپس این اهریمن نابکار پلید اومد این چاه رو پر کرد، سر چاه رو هم در حقیقت با خاک پر کرد، استتار کرد و از اونجا رفت، بسپرد راه. انگار نه انگار که اتفاقی افتاد. صبح بلند شد، ناپدید شد. و از اینجا به بعد به شما توضیح میده چی میشه اگه یک نفر حقیقتا بدگوهر باشه. به هر نیک و بد شاه آزاد مرد، به فرزند بر نازده باد سرد.
آزادمرد یعنی بزرگوار، نازده هم یعنی نزده. باد سرد بر کسی زدن که اینجا میگه نازده باد سرد، یعنی باد سرد نزده بود به فرزندش. باد سرد زدن یعنی تندی کردن، شماتت کردن، توبیخ کردن، عتاب و خطاب کردن. میگه این شاه بزرگوار، این مرد نیکنام، این مرداست، در برابر هر رفتار خوب و بدی که از فرزندش ضحاک در طول این مدت زمان زندگی این بچه دیده بود، باهاش تندی و درشتخویی نکرده بود، عتاب و خطاب بهش نکرده بود، شماتتش نکرده بود. به هر نیک و بد شاه آزادمرد به فرزند بر نازده باد سرد، تا حالا باهاش بدرفتاری نکرده بود. همی پروریدش به ناز و به رنج، بدو بود شاد و بدو داد گنج. پروریدن یعنی پرورش دادن. به ناز و به رنج هم منظورش اینه که تحت هر شرایطی، در کل، چه خوب و چه بد، شرایطش خوب بود یا بد بود. گنج هم به معنای ثروت زیاد و سیم و زر زیاد هست. میگه چه آسوده بود، چه سخت بود، چه وسط جنگ بود، چه در آرامش بود، در هر حالتی این بچه رو در ناز و نعمت بزرگ کرده بود. به وجود این بچه، به وجود ضحاک شادمان بود و داراییش رو هم بخش اعظمیش رو به او بخشیده بود. ضحاک سنی نداشت ولی بیور اسب بود، 10,000 تا اسب داشت. از کجا بود؟ پدرش بهش داده بود. چنان بود که آن شوخ فرزند او، بگشت از ره شرم و پیوند او. شوخ اینجا معنی گستاخ هست. پیوند هم اینجا منظور خویشی و خویشاوندی است، منظور ارتباط خونی هست. نسبت پدر فرزندی خونی مهم هست که دارم ذکر میکنم، جلوتر عرض میکنم. از راه شرم و پیوند کسی گشتن هم یعنی دیگه شرم و حیا رو قورت دادن، از شرم و حیا رو بگردونی، پیوند و خویشی و نسبت خونی رو هم فراموش بکنی، بری پدر رو راضی باشی که بکشی. میگه سرانجام با توجه به اینکه این همه این پدر زحمت کشیده بود برای این بچه، این چنین شد که این فرزند گستاخ یعنی ضحاک شرم رو کنار گذاشت، پدر بودن او رو نسبت به خودش فراموش کرد، نادیده گرفت و به خون پدر گشت همداستان. زدانا شنیده استم این داستان. خیلی از اینجا به بعد زیباست. همداستان یعنی همپیمان، همداستان گشتن یعنی متحد گشتن. میگه اینجوری شد با توجه به این اتفاقات، ولی باز همین پسر همداستان شد با کسی که میخواست پدرش رو بکشه. برای کشتن پدر همپیمان و همدست اهریمن شد. حالا از اینجا به بعد موقوف المعانی با ابیات بعدی، معنیش در ابیات بعدی مستتره. میگه زدانا شنیده استم این داستان. این رو میگه با توجه به همه این اتفاقات که این همه برای زحمت کشیده بود، این رفت همدست شد با اهریمن که پدرش رو بکشه. من این داستان رو شنیدم. فردوسی داره این رو میگه من درباره این مثال، درباره این اتفاق یه داستانی رو از یک دانایی شنیدم. زدانا شنیده استم این داستان. حالا چی هست این داستان؟ که فرزند بد گر شود نره شیر، به خون پدر هم نباشد دلیر. نره شیر، اینجا شیر نر منظور اینه که بسیار جنگاور و شجاع. میگه من این داستان رو از یک دانایی شنیدم که اگه یک فرزند بدگوهری حتی در غایت جنگاوری و شجاعت هم که باشه، مثل شیر نر هم که باشه، بازم نمیتونه اونقدر گستاخ باشه که پدر خودش رو بکشه. که فرزند بد گر شود نره شیر، به خون پدر هم نباشد دلیر. دیگه اونجا که میرسه پا پس میکشه. هر چقدر هم دلیر و شجاع و جنگنده باشه، به کشتن پدر که باشه دست نگه میداره. پس ماجرا از یه جای دیگه ممکنه آب بخوره. از کجا؟ مگر در نهانش سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. این بیت به ما نشون میده، اون دو بیتی که عرض کردم در این نسخه، در نسخه بیروت نیست اما در نسخه مسکو هست، قطع به یقین از نظر من الحاقی است. چون اونجا داشت صحبت میکرد از این که خب من در دین و آیین من نیست که من برم پدرم رو بکشم، پس فردا من برم به یزدان چی بگم اگر پدرم رو بکشم. و خب اگر اینجا بپذیره این رو که در حقیقت ناراضی از انجام این عمل که انجامش نمیده، یک، و دو اینکه به این نقطه نمیرسه که ما فرض رو بر این بذاریم که او رابطه خونی نداشته با در حقیقت مرداست.
مگر در نهانش سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. راز با مادر بودن کنایه از این مورده که تردید باید داشته باشید در درستی انتساب این فرزند به اون پدر. این راز با مادره یعنی فقط مادرش خبر داره که این بچه از کی بوده. ممکنه این بچه از مرداست نبوده باشه، پیوند خونی نداشته باشه. در تاریخ هرودوت همین اومده. ایرانیان در اون زمان هم معتقد بودن اگر احدی بین اونها مادر یا پدرش رو بکشه، در تمام این موارد اطمینان داشتن که اگر این کار به نهایت رسیده باشه معلوم میشه که این بچه یا خیلی بدذاته یا از یه جای کار میلنگه. یعنی اگه بره پدرش رو بکشه احتمالاً از این پدر نیست، مادرش این بچه رو از کس دیگری داشته. ولی معتقد بودن، عرض کردم در تاریخ هرودوت اومده، ایرانیان معتقد بودن به هیچ عنوان یک فرزند پدر حقیقی خودش رو نخواهد کشت. نمیتونه، حتی اگه قصدش رو هم بکنه به انجام نمیرسه این ماجرا. این هم همین میگه مگر اینکه در نهان، در راز، در نهفته یک داستان دیگری وجود داشته باشه. و برای یه آدم دانا روشنه که این ماجرا رو نباید این مدلی ببینه، باید بره این راز نهفته رو در مادرش جستجو بکنه، ببینه ماجرا چیست. سبک مایه ضحاک بیدادگر بدین چاره بگرفت جای پدر. سبک مایه اینجا یعنی نادان، پست، بی مقدار. بیدادگر هم که این ستمگر و ظالم. میگه این ضحاک نادان، ستمگر، بدکار، بدگوهر با این نیرنگ و فریب نشست جای پدرش. جای پدرش رو گرفت دیگه. ناغافل یهو پدر ناپدید شد، کسی هم نمیدونست که اون مرده. بلافاصله جا رو تصاحب کرد جایگاه پدرش رو. به سر بر نهاد افسر تازیان، بر ایشان ببخشید سود و زیان. یعنی زیباتر از این نمیتونسته بگه این بیت 121 رو. به سر بر نهاد، این برنهادن یعنی گذاشتن، افسر هم که یعنی تاج، هم تاج پادشاهی هست. بر ایشان ببخشید سود و زیان. این ترکیب سود و زیان با همدیگه میشه مالیات. من توضیح ندم، بخوام توضیح بدم بعد یک ربع موشکافیش بکنم، وقتتون رو میگیره. بدونید که این سود و زیان منظور مالیات هست. میگه بلا فاصله بعد از اینکه ضحاک تاج شاهی عرب‌ها رو گذاشت رو سرش، نشست جای تخت پدرش، مالیات رو بر همه همون لحظه بخشید. استاد جنگ روانی بوده. یعنی اصلا عرض میکنم استثنایی تر از این نمیتونه بگه. ظاهر فریبی و عوام فریبی و سطح پایین درک مردم از وقایع سیاسی اطرافشون رو زیباتر از این نمیتونه برای شما بیان بکنه. البته این موضوع جای دیگری هم بیان شده. شاید بخشیدن مالیات توسط ضحاک بعد از به پادشاهی رسیدنش بازمانده خاطره بخشیدن مالیات از سوی، اگر اشتباه نکنم، گئوماتای هست در زمان داریوش که در کتیبه های بیستون هم ازش یاد شده. احتمالاً این یک ماجرایی بوده، یک جنگ روانی برای زمان خودشون بوده. حالا کسی که ممکنه نامشروع به پادشاهی میرسید یا حالا محبوبیت عموم رو برخوردار نبود ازش، یه همچین حیله جنگ روانی رو رقم میزد برای اینکه بین مردم محبوب شه. ضحاک هم استاد جنگ روانی بود. الان شما نگاه که میکنید، پدر یک انسان نیکمرد، شهره به نام نیک در بین اعراب، و یهو ناپدید شده. من هم که خب شرایطم معلوم بوده، کسانی اگر من رو میشناختن میدونستن که من خیلی آدم خوشگوهری نیستم، انسان بدگوهری ام. یهو هم که پدرم ناپدید شده، این لغلغه زبانها خواهد شد که این چگونه به داره به پادشاهی میرسه و من ممکنه پادشاه محبوبی نباشم، از راه مشروعی هم که نرسیدم، پدرم من رو جایگزین خودش نگرده، اعلام عمومی نکرده، بنابراین من چاره‌ای ندارم به غیر از این که کاری بکنم با یک جنگ روانی بین مردم محبوب بشم. چیکار بکنم؟ میشینم سر تخت پادشاهی، درجا مالیات رو به همه میبخشم، این شکل محبوبیت عمومی کسب میکنم. این بود حادثه‌ای که ضحاک رقم زد برای مرداست. حالا اینکه چه میکنه در آینده بماند، پست به پست میریم جلو و میخونیم و لذت میبریم. بنابراین برای اینکه پست بعدی رو هم از دست ندید، اگر کانال رو هنوز سابسکرایب ندارید سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که پست بعدی رو از دست ندید و شبکه‌های اجتماعی ما اگر فالو ندارید لیستشون همیشه این گوشه براتون نمایش داده میشه، لینکش هم در دیسکریپشن در اختیارتون هست، با یک کلیک میتونید جوین بشید درش، بسیار به گسترش کار ما کمک میکنه. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید، بسیار به ما کمک میکنه در جهت تسریع امورمون.
در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.